چرا ایرانیان باستان با دقتی شگفت‌انگیز دقیق‌ترین تقویم‌های جهان را ساختند؟ رصدخانه‌ها بنا کردند، سایه خورشید را روی سنگ اندازه گرفتند و هر جشنش را با محاسباتی حیرت‌آور در یک روز مشخص از سال گره زد. آیا فقط به دنبال زمان کاشت و برداشت بود؟ پاسخ عمیق‌تر از این حرف هاست. این تقویم‌ها صرفاً ابزار کشاورزی نبودند، نقشه‌ای بودند برای چیزی به مراتب پیچیده‌تر، مسیر روان انسان در طول یک سال. آیین در نگاه نخست یک مراسم تکراری به نظر می‌رسد، اما اگر عمیق‌تر نگاه کنیم می‌بینیم آیین مرزی است که انسان میان نظم درونی و آشوب بیرون می‌کشد، سنگری بر برابر فروپاشی من. وقتی ریتم طبیعت را جشن می‌گیریم، در واقع ساعت درونی خودمان را با هستی هماهنگ می‌کنیم. امروز می‌خواهیم عمیق‌تر به 4 جشن باستانی ایران بنگریم، نه به عنوان آدابی از یاد رفته، بلکه به عنوان یک نقشه راه برای بخش‌هایی از روان که هنوز هم هزاران سال بعد به همان بازسازی نیاز دارد. نوروز لحظه شروع بهار است. دقیقه‌ای که روز و شب برابر می‌شوند و طبیعت پس از ماه‌ها سکوت دوباره نفس می‌کشد. ابوریحان بیرونی، دانشمند بزرگ ایرانی، در آثارش روایت می‌کند که در این روز نوری بر عالم می‌تابد و هر آنچه خشکیده بود دوباره سبز می‌شود. این تصویر بازتاب دقیقی از یک تجربه درونی آشناست. دوره‌هایی از زندگی که در آنها انگیزه، شور و امید انگار به خواب رفتند. زمستان در این استعاره تنها یک فصل نیست، نمادی است از آن دوره‌های رکود روانی که همه ما دیر یا زود تجربهشان می‌کنیم. نوروز به ما یادآوری می‌کند که این رکود دائمی نیست، اما نکته ظریف‌تر اینجاست: بیداری دوباره رایگان به دست نمی آید. رسم قدیمی خانه تکانی پیش از نوروز که هنوز هم زنده مانده، نمادی است از یک حقیقت روانی مهم. پیش از آن که نور تازه به زندگی راه بیاید، باید جایی برایش باز کرد. باید بخشی از خود قدیمی و عادتهای فرسوده را کنار گذاشت تا فضایی برای آغاز دوباره باقی بماند. میانه تابستان در گرمای سوزان، ایرانیان باستان جشن تیرگان را برگزار می‌کردند. آیینی که بیرونی آن را با پاشیدن آب برای پیشگیری از خشکسالی و درخواست باران پیوند می‌دهد. آب در تقریباً تمام فرهنگ‌های بشری نمادی چیزی عمیق‌تر از یک ماده شیمیایی است. زندگی، احساس و آن بخشی از وجود ما که هرگز کاملاً قابل کنترل و اندازه‌گیری نیست. خشکسالی از این زاویه تنها فقدان باران نبود، استعاره‌ای بود از حالتی که میتوان آن را خشکسالی عاطفی نامید. دوره‌هایی که فرد احساس می‌کند از منبع الهام، احساس و ارتباط درونیش بریده شده است. تیرگان دعوتی است به بازگشت آگاهانه به این منبع. جالب است که این آیین با یک کنش فیزیکی ساده، یعنی پاشیدن آب، اجرا می‌شد، نه صرفاً با دعا یا تأمل انتزاعی. این نکته مهمی است. گاهی بازگرداندن ارتباط با بخش‌های احساسی وجودمان نیازمند یک کنش ملموس است، نه صرفاً فکر کردن درباره‌اش. با فرارسیدن پاییز و میانه دوم سال، لحظه‌ای که بار دیگر روز و شب برابر می‌شوند، ایرانیان باستان مهرگان را جشن می‌گرفتند. جشن مهر، پیمان و تجدید عهد. نماد این جشن ترازوست و ترازو تصویری دقیق از یک اصل بنیادین است: توازن. اما این توازن صرفاً یک آرامش بیرونی نیست، عمیق‌تر از این است. مهرگان در معنای درونیش
دعوتی است به رویارویی صادقانه با آن بخش‌هایی از خودمان که ترجیح می‌دهیم نبینیم. خشم‌های سرکوب شده، حسادت‌های پنهان، ترس‌هایی که هرگز به زبان نیاورده‌ایم. قدرت واقعی آنطور که این جشن یادآوری می‌کند در پیروزی مطلق و انکار این جنبه‌های تاریک نیست، در شناخت، مهار و آشتی آگاهانه با آنهاست. کسی که توازن درونی دارد کسی نیست که هرگز خشم یا ترس را تجربه نکرده. کسی است که این نیروها را می‌شناسد و می‌داند چگونه آنها را در خدمت یک زندگی متعادل‌تر به کار گیرد. در دل سرمای زمستان، ایرانیان جشن سده را برگزار می‌کردند. شبی که با برافروختن آتش‌های کوه پیکری تاریک‌ترین شب‌های سال را روشن می‌کردند. بیرونی از آتش‌های کوه پیکری می‌گوید که برای مهار سرمای زمستان افروخته می‌شدند. آتش در این جشن تنها منبع گرما نیست، نماد یک انتخاب فعال است. سده به ما نشان می‌دهد که در تاریک‌ترین لحظات، چه در طبیعت، چه در روان، نور از بیرون نمی‌آید و منتظر ماندن برایش کافی نیست. باید خودمان آن جرقه را بزنیم. این پیام شاید مهمترین درس این 4 جشن باشد. در برابر ناامیدی، انفعال گزینه پیشفرض نیست. حتی در سردترین و تاریکترین شب سال، انسان‌های باستان به جای تسلیم آتشی برافروختند که آسمان را روشن می‌کرد. کنشی نمادینی که می‌گوید امید گاهی چیزی نیست که پیدا کنیم، چیزی است که خودمان می‌سازیم. این 4 جشن، نوروز، تیرگان، مهرگان و سده، با هم یک چرخه کامل را می‌سازند. بیداری، بازگشت به احساس، آشتی با تاریکی درون و ساختن نور در دل سرما. اینها فقط میراث گذشتگان نیستند که در تقویم باقی مانده باشند. حافظه‌ای زنده‌ای هستند از اینکه روان انسان در هر دوره‌ای از تاریخ به همین چرخه نیاز داشته و همچنان دارد. در دنیای پرشتاب امروز که بسیاری از ما ارتباطمان را با این ریتم‌های طبیعی از دست داده‌ایم، بازگشت به این آیین‌ها چه به شکل واقعی چه به عنوان یادآوری نمادین میتواند دعوتی باشد به بیداری دوباره همان چیزی که هزاران سال پیش اجدادمان آن را فر ایزدی مینامیدند. نوری درونی که هیچ قدرت بیرونی نمیتواند کاملا خاموشش کند. کدام یک از این 4 آیین، نور نوروز، آب تیرگان، توازن مهرگان یا آتش سده، امروز برای شما گره‌گشاتر است؟ در کامنت ها برایمان بنویسید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و تا یک سفر دیگر به دل رازهای روانی ایران باستان، مهر یارتان و فر ایزدی همراهتان. بدرود.